تا 10 اگر حساب کنم وای میتونم. از یار حساب نکنی خواهی از ما باید بیام با کانتر در گیریه زاری پدرم زار گریستم در گیریه من یوسف جانی پسرت زو به حد دوستت میدارم. شرکت صاف سودا پیشنهاد میکند برای برآوردن ریش موی سر و نیز کردن کرم، درد معده، بیزوریاتی، داغ‌های سفید پوست و خوبتر کردن بینایی کمک میکند. اگر شما خراب هستید و میخواهید فربه شوید، پس از داروهای پروتئین B12 و گنرهای صاف سودا استفاده برید. داروهای الهدایه به نمود کپسول و روغنی که حتی حبیب نورمگомедов توصیه میدهد به شما پیشنهاد میکنیم. دستافکا به همه شهرهای روسیه، مسکو و سن پتربورگ آفیس‌های کلان این شرکت قرار دارد. رقم‌ها برای تماس در روی اکران‌های شما. اگر از نام کانال فرهناز لایف گپ زنید، تخفیف علاوه کرده می شود. سلام عرض میکنم به هر یک شما تماشابینان و مخلصان سامانه فرهناز لایف. برنامه گل ناز را آغاز میکنیم. مهمان امروزه ما هستند یکی از سراینده های جوان و محبوب که امروز قدم خود را روی صحنه گذاشته است. بلال جان غفاری هستند. شما را خوش آمدید میگم به برنامه گل ناز. تشکر زیاد فرهناز جان. من سلام درود خود را با تمام تماشابینان و مخلصان سامانه فرهناز لایف میرسونم. تشکر زیاد که مرا دعوت کردید. بازم با شما بردوارتان دارم. اگر بلال جان به یادت باشد اولین برنامه‌ای که ثبت کرده بودم من بودم. با شما صحبت داشتم در موزیکال اشکال. بله. آنجا خیلی کودک بودم. بله. در وقت تمرین، در وقتی جوش خروشی سند بود در آنجا من یعنی که میخواندم تحصیل میکردم. الکی 3 سال بجا و دستی باید خود را معرفی کنم. بله. تشکر بازم زیاد. خوش آمدید. تشکر با شما می‌دارم. سلامت باشین. بلال جان میفهمونم که برنامه گل ناز از چگونه شرط‌ها عبارت است. یعنی از 3 شرط عبارت است. شرط اول باید برک، یعنی سرودخوانی، یک جویه. تمام بله. اولین سرود را من میخوانم. تماشا من. بله. نه تماشا نه. کدام حرفی که آخرش تمام شد با همان حرف میخوانم. خب خب. بله. کسی که اگر غالب برآید. خب غالب. بله. کامست. دویم شرط همان قطعه‌ای که روی میز میبینید، میکشید، میخوانید، سوال‌ها گذاشته شدن، اجرا میکنید. اگر از عهده شرط برآید، مکافات میگیرید. خب. شرط سوم این یک چند سوال است، بعداً سرود میخواند. خب آماده اید؟ بله. майда мери майда бола мара куштай азизамо қади баланду бола. از آب عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد زنجیر جنون ای دل در پایت مبارک باد عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد. ده دل درمندی مرا نبود به تو دوا خبری قلبی مرا یک بشنو ای بی وفا. آقتی باز آلوفته کدی خطا فرانوس چادر بسرت نمازی شام کاتر خفیش تو نمیگه خب قدر میکنم برای شما خونده فرانوس. نه؟ بله. 8 7 6 5 4 مادر فرشته بود و فقط بال و پر نداشت، یا داشت بال و پر اما خبر نداشت. دقیقه. تاجیکستان یگانه سرزمینم، تاجیکستان سرودی دلنشینم، تاجیکستان دیاری دلبرم، بهاری باورم، خماری مادرم، تاجیکستان یگانه سرزمینم. آفرین، احسن. بومه؟ بله. با من بحث کرده شده است ولی نه. من میروم لب آب در دستی من میل شراب. شراب.
شراب به علاقه سلطان ما با طرز هزل شوخی رفته است. بیایید بیایید که گلزار دمید است، بیایید بیایید که دلدار رسیده است. 1 2 3 4 این قانون برنامه میگه که باید در هر یک برنامه بای بتیم. خیلی که هنرمندا دا باید شما بای بتیم. 8 9 10 خب مغلوب برآمدن با کن است چون شما هنرمند هستید، این کسب شما است. زنده و سلامت باشین بلال جان و کم آوازی فارم داشته اید. تشکر. آوازتان خسته نباشه. از شما. زنده باشد. مرحمت دویم شرط چون که فهموندم قطعه ها رو میگیرید میکشید میخوانید جواب میدادن. بله مرحمت. من دارم کدامش هم میگیرم خودم. نه. خیلی کو بسم الله الرحمن الرحیم. خوب بلندتر خوان بلال جان. با چشمان پوشیده فکر کنید با یگان دختر ایثار محبت کنید و من راستی که در چشمای هوی ایثار محبت نمیکنم تو چشم پوشیده نام یگان دختر گرفته که بزنم نام یگان نام دختر بگه که با فرهناز تمام فرهناز که باشد فرهناز جان عزیز. خب من از فکر شما شبها خواب نیستم. راستی گپ تا صبح در شبکه‌های اجتماعی میشینم که SMS های تو رو انتظار میشم که تو که به من مینویسی. عمیق گفتنی هستم که به حد دوستت میدارم. بگم تمام کنی. apa فراموش باخلا خیلی چی گویم بلال جان بخشش این شرط برنامه چنین است. بعدی برنامه بدگم میزنیم. اگر میفهمید نمی‌اومد استیدم. مرحمت دیگرش بگیره. با میگیری جان. ما با شما یک گیتار میدیم شما بیسرید و هم بینوازید. خب با شما کاورنا میدیم که با شما گیتار رو میارم بچن. خب شما هم سرود میخونید و هم مینوازید. خب من درستیگه در بندوبست یک سرودی نوستم با نام فرهناز است که این سرودی من در اینستاگرام خود در صفحه خود گذاشتم که نام این سرود را چی نام گذارم. بسیاری مردم فرهناز را انتخاب کردن که نام شما فرهناز است. من آن سرود را برای شما پیشنهاد میکنم و شما با من بها بدید. عزیزی منی و کم کم دل آزاری، طبیبی منی و خدا کت بیماری، منم افتاده ای چشم خمارم کجایی یا کجایی. یار یار یاری من دل برو دل داری من، شب منو یادی من وای فرهناز. یار یار یاری من دل برو دل داری من، شب منو یادی من وای فرهناز. یار فرهناز جان فرهناز جان فرهناز یک شما بی سلامت باشه بلال جان. مرحمت آخرانش ما. بسم الله الرحمن الرحیم. اگر مخلصان گویم بلال جان باور کنید سلطانتون با ما پسند نیست، در آن وقت چگونه حسیات فرا میگیرد؟ یعنی که شما را چگونه حسیات فرا میگیرد در آن لحظه که مخلصان میگن سلطانتون با ما پسند نیست؟ این گونه سخنها انسانها را یعنی که هنرمند را با فکر من که پیشرفت میکنم. من نمیخوام که بسیاری آدما ما رو تعریف کنن و من این چیزا نمیخوام. من میخوام که عیب ما رو بسیارتر بگن، خطاگی ما رو با من بگن. چون از تعریف کردنی که تو بهتر میخونی زودتر میخونی، وقتی که انسانیت رو تعریف میکنن اون پیش نمیرود. من میخوام که همه وقت
با من خطاگی ما رو بیان و من خطاگی خود را اصلاح کنم در صورت‌هایم خطاگی را گویم من اصلاح کنم این رو من دوست می‌دارم کسی با من میگه سلامت باشین بهترین جواب تشکر زیاد خب میگذاریم به شرط سومی برنامه من با شما یک چند سوال میدیم شما جواب میگردنید خب بلال جان چون که میبینیم آواز شما با یک از هنرمندان ما که روحشان شاد بود بهرام غفوری خیلی مانند است میگفتید که آیا شما مخلصی آن کس هستید که اینقدر با او رویه دارد راستی گپ آن کس اما که من نمی‌شود یعنی که من جانی آن کس هستم فرزندی برادرش هستم راستی گپ سخن وقتی که درباره آن کس میرود علاقه وجود مرا لرزه قرار میگیرد من راستی گپ هیچ چیز گفتن نمیتونم درباره آن کس برایش که من وقتی که به دنیا آمدم صنعت رو فقط من در آنها دیدم آرام باشد بعداً آهسته آهسته هم خیلی کلام شدم یک جا توی رفتیم یک جا محرکا رفتیم ناگهان یک سحر صبح با ما خبری بعد با ما اومد و تا حال من در خودم این رو قبول نمیکنم که من همون شخصیت دیگر در باری ما نیست خیال میکنم بازی در خانه ما میدراید و من از خدا میبینم این چیز را خدا نصیب کند که ما در قیامت هم دیگر رو ببینیم دیگر من یگان سخنی درباره آن کس گفتن نمیتونم سلامت باشین سوال دیگر چرا پیشروی های شما کمتر به نظر میرسد با چی کار هم بندید امروزها راستی گپ سبب همه اینها در گذشته کم است که من بعد آن کس تماما یگان سرود داشت تا سال گذشتن با من یعنی که از من جدا شد با من نزدیک نبود ترانه‌ای که من میخوانم دیگر با من هم آواز نشد جور نشد و من وقتی که خانه خود میدرایم پدر و مادر امکویم بابا پدر و مادری اون کس رو میبینم علاقه یک قامت شکسته هستند با وقتی من رو بابایم میبیند پدری اون کس میگه چرا یک سرودی نمیبری برای روح بلندی آنها که آنها در خانه زیغ ننشینند من در یک هفته یک سرود در 2 هفته 3 سرود برای آنها میکردم و یک سرودی درباره رحمتی یک سرود ایجاد کرده بودم چیزی که من در خانه دیده بودم همون روزی 7 اوگوست که این حادثه با ما شده بود من همون حادثه رو روی کاغذ آوردم و آهنگ بستم اما سرود را بهر مخلصانشان بهر خانواده خود خوانده بودم ایجاد کرده بودم تقدیم کرده بودم اگر امکانیت باشد بلال جان چه مصرع اون را زمزمه میکرده در مرگ تو ای اکای جانم جگرم سوخت از ناخونی پایم به خدا تا به سرم سوخت در گریه زاری پدرم زار گریستم در گریه من یوسف جانی پسرت سوخت در گریه من یوسف جانی جگرت سوخت سوزم برای تو سازم سراغی تو خاموش خانمان به آوازی تو خاموش کل بمان به آوازی تو را هرچند میکوبم ولی دیگر نمیابم ولی دیگر نمیابم از شوقی رویت نگرم سوی بلندی تو ولی از آن بلندی با سوی ما نمیخندی تشکر زیاد
زنده باشید، سلامت باشید. سلامت باشید. سوال دیگر، هنرمندان ما بسیار چهره شناختند. شما که هنوز طول 2 سال می شود هنرمندید، چگونه کلیپ های شما تا 1 میلیون پرسماتر میگیرد؟ تشکر زیاد برای سوال خود. هنرمندی که شب و روز در ایجاد است، در کوشش میکند، نه کوشش نمیکند که برای سرودی من در یوتیوب یا که در دیگر شبکه 1 میلیون گیرد، کوشش میکند که یک سرودی بهترین، یک سرودی خوب ایجاد کند. وقتی که ایجاد میکند اون میتواند که آن را معرفی کند. بلال جان، بار دیگر شما را خوش آمدید میگویم به برنامه گل ناز. تشکر باور زیاد. دارم که برنامه پسند آمد به شما، زیرا هم ترسیدید، هم گریه کردید، هم خندیدید. تشکر زیاد. من مینداری با سلامت شما میکنم، ولی اگر میدونستم که من رو میترسید من نمیام الان. سلامت باشین، زنده باشین. تشکر زیاد. از طرف همین سامانه فرهناز لایف به شما تحفه تقدیم می‌گردد. به خاطر اشتراک همین صمیمیتان برای به همین شرط‌های ما پاسخ درست دادنتان. مرحمت. چی باشد این اتفاق؟ خواهید اگر کشاید. یگان موش پوش نیست. سرتاپا برنامه ترساندن است شما. خیلی منو میترسیم برای والدروی مخلص ترسانده خود. سلامت باشین. مرحمت. مرحمت. این از طرف سامانه فرهناز لایف برای شما تحفه. 100 300 400 500 ما اپای فرهناز، من یگان کاری نکردم که شما با من توفه بیتید. من همچون شما دوست پیشتره من هستید، من از شما یگان مبلغ نمیگیرم. تشکر. این از نامی، اگر از نامی شما با من باشد، با از نامی من با شما برای سلامت باشین، زنده باشین. کانال خود که شما بهت کوشش میکنید، من ویدیوی شما را تماشا میکنم، با شما برداری تمانا دارم. از شما میگم زنده باشی، سلامت باشی بلال جان. در آخر برنامه به یک سرودخوان برای مخلصان، فقط غمگینی نباشد. بیزا در آخر مخلصان بخندیم، بعداً خیر خوش کنیم. خب مرحمت. امشب میام به دیدنت گلی جان، خماری از ندیدنت گلی جان. هر جا میری سراغت را میگیرم، اگر بخوای برای تو میمیرم. هر جا میری سراغت را میگیرم، اگر بخوای برای تو میمیرم. چه خوب و دل پسندی نازنینم، تو بهترینی منی نازنینم. شادم از آن روزا که با تو هستم، هدیه از خدای نازنینم، هدیه از خدای نازنینم. امشب میام به دیدنت گلی جان، خماریم از ندیدنت گلی جان. اجا میری سراغت را میگیرم، اگر بخوای برای تو میمیرم، اگر بخوای برای تو میمیرم. بهترین. بار دیگر خوش آمدید. سلامت باشه پجم. تشکر باشه. زنده باشه. دوستان عزیز، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه گل ناز. تا برنامه های دیگر، خداوند یارتان باد. خیر عزیزان دیگر.